خیلی خیلی خوش اومدیم به کانال شین تریپ. امروز جمعه است، اومدیم درکه ببینیم چه خبره. با من همراه باشین. قبلی که رفته بودم دربند و لینکش هم این بالاست، بهتون قول داده بودم این هفته بیام درکه. الان اینجام. لطفاً تا آخر ویدیو همراه هم باشین و تو کامنت ها بهم بگین برای گشت و گذار و حال و هوای آخر هفته دربند بهتره یا درکه. مسیر پیاده روی و کوهنوردی درکه شروع میشه.
Thank you.